بزرگمهر یاروف را باز در کارتزر جا کردند. اسماعیل محمد ظاهر نبیره بزرگ امامعلی رحمان رئیس فدراسیون جودوی تاجیکستان شد. قاسم جمعت توقیف با کسب 82% آرا پرزیدنت قزاقستان انتخاب شد. قطر اولین تیم میزبان جام جهان شد که در بازی اول خودش در میدان خود مغلوب شد. بزرگمهر یاروف وکیل مدافع زندانی را برای بحث درباره نقش رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان جزا داده‌اند. مقامات این را تا حال شرح نداده‌اند. حادثه در آستانه روز پرزیدنت اتفاق افتاده. یاروف را به مهلت 15 روز به کارتزر حبس کرده اند. ضمن تجلیل روز پرزیدنت تاجیکستان در سنه 16 نوامبر مقامات زندانها با بزرگمهر یاروف درباره نقش امامعلی رحمان در جامعه و پیشرفت کشور بحث کرده اند. تنقیدهای بزرگمهر به مسئولان معقول نشده او را به اتاق جریموی جای کرده اند. جمشید یاروف برادر بزرگمهر یاروف که در اروپا فعالیت می‌کند به رسانه‌ها گفته است که مقامات تاجیکستان از این راه فشار را به زندانیان سیاسی ادامه می‌دهند. بزرگمهر یاروف یک هفته با نزدیکان تماس نداشته و چند منبعشان در زندان شهر وحدت درباره جزا گرفتن او خبر رسانده اند. این در حالی است که آخر ماه سپتامبر امسال بزرگمهر یاروف 10 روز را در اتاق تنبیه گذرانیده بود. آن زمان نمایندگان اداره زندانها گفته بودند که او به لحظه حاضر و غایب محبوسان نآمد. بزرگمهر یاروف سال 2015 به خاطر حمایت اش از حقوق 14 عضو ریاست عالی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان ساخته‌کارانه به قلابی، تحقیر نماینده حاکمیت و به احترامی نسبت به سود گناهکار دانسته شده به 28 سال زندان محکوم شد. بر اساس قانون عفو 4 سال مهلت حبسش کم شده است. در جلسه غیر نوبتی انتخاباتی فدراسیون جودوی تاجیکستان که 19 نوامبر در شهر دوشنبه برگزار گردید، اسماعیل محمد ظاهر نبیره بزرگ امامعلی رحمان رئیس فدراسیون جودوی تاجیکستان انتخاب شد. در جلسه رهبریت کمیته کار با جوانان و ورزش، کمیته ملی المپی، اعضایان کمیته اجرایی فدراسیون، مربیان داوران و ورزشکاران شرکت کردند. تاکید شده است پرزیدنت علاقه قبلی فدراسیون جودوی تاجیکستان نورالله لایقوف در موافقه با پرزیدنت فدراسیون جودوی بین المللی ماریوس فیزر با خواهش خودش گویا از منصبش استعفا داده است و نامزدی اسماعیل محمد ظاهر به سمت پرزیدنت نوی فدراسیون جودوی تاجیکستان پیشنهاد شده است. با جانبداری یک دلانه اشتراکچیان جلسه، اسماعیل محمد ظاهر پرزیدنت نوی تشکیلات جمعیتی فدراسیون جودوی تاجیکستان برای سالهای 2022-2026 انتخاب کرده شده است. اسماعیل پسر دختر کلانی امامعلی رحمان فیروزه و دامادش محمد ظاهر صاحب فامیل باشد که با خوشگذرانی های پرخراجاتش معروف است. دیروز 20 نوامبر در قزاقستان انتخابات غیر نوبتی پرزیدنتی برگزار شد. در تلمارافون نتیجه های اگزیت پولی که اینستیتوت سوتسیس آ گذراند اعلان کرده شد. بنا به معلومات آنها قاسم جمعت توقیف در انتخابات پرزیدنتی بیشتری رای ها را به دست آورده است. بر اساس یک نظرخواهی پژوهشگاه سوتسیس آ، قاسم جمعت توقیف 82% آوازها را به دست آورده است. یادآور می‌شویم که اگزیت پول در انتخابات پرزیدنتی از جانب اینستیتوت سیاست جمعیتی حزب امانت، پژوهشگاه همه‌جانبه اجتماعی سوتسیس آ و پژوهشگاه بین المللی تحقیقات منطقوی جامعه باز گذرانیده شد. میزبان جام جهانی فوتبال دسته قطر در بازی افتتاحی جام جهان از تیم اکوادور با حساب 0-2 شکست خورد. قطر اولین تیم میزبان جام جهان شد که در بازی اولی خود در میدان خود مغلوب شد. دسته قطر در بازی دور اول مرحله گروه جام جهانی فوتبال در میدان ورزشی البیت شهر الخاور از تیم اکوادور با حساب 0-2 شکست خورد. گل اول را در چمپیونات جهان حمله‌گر انر والنسیا در دقیقه 16 به ثمر رساند. بار اول در تاریخ گل اولین جام جهانی فوتبال از پنالتی زده شد.
ولنسیا اینچنین گل دومی بازی را در دقیقه 31 به ثمر رساند. همین طور اکوادور با 3 امتیاز در گروه A پیشرفت شد. روز 25 نوامبر در چهارچوب دور دوم مسابقات قطر با سنگال و اکوادور با هلند وا می‌خورند.